سلام بچه ها. امروز میخوایم با هوش مصنوعی کار باحال کنیم. من توی ذهنم اینه که یه پروژه رو تعریف کنیم و هم دیگه، حالا خیلی کلی، و بعدش بیایم یه ویدئوی تقریبا 15 تا 20 ثانیه‌ای از اکستریور و اینتریور اون بناه و اون فضاه بسازیم. چیزی که تو ذهن منه اینه که ما یه اقامتگاه مثلا تفریحی توی یه فضای استوایی بسازیم و یه تمی هم از معماری ایرانی داشته باشه. حالا واسه این کار ما 2 تا هوش مصنوعی داریم که از یکیش برای جنریت کردن تصویر استفاده میکنیم و از اون یکی برای تبدیل این عکس‌ها به ویدیو. اولین کاری که من کردم اینه که حالا به خاطر اینکه یه ذره توی تایممون صرفه‌جویی بشه و اینا، اومدم توی چت جی پی تی اون چیزی که از این پروژه می‌خواستم براش نوشتم و گفتم که من می‌خوام تایم ویدیوم حدود 10 تا 20 ثانیه باشه. اون فضایی که خواستم، یعنی تروپیکال ریزورتی که یه تمایی هم از معماری ایرانی داشته باشه رو بهش گفتم و بهش هم گفتم که 4 تا 5 تا شات میخوام که هم ویدیوشو بسازم هم تصویرشو بسازم. اولین کاری که کرد اینه که با توجه به توضیحات من یه تایتلی واسه پروژه گذاشت، مثلا بهاران ریزورت که خب به نظرم اوکیه، و یه تایتلایی هم واسه خود اون شاتایی که ما میخواستیم داد. مثلا توی شات اولمون که یه فضای خارجیه، ما کلیت فضا رو میبینیم و همینطور توی شات‌های بعدی هم دوباره مثلا شات دومم خارجیه، شات سوم هم از اون فضای استخریه که داره، شات چهارم هم اون فضای تراسه و شات پنجم هم اون بالکنی اتاق و ویوی اتاق. حالا من ازش خواستم که یه توضیحات بیشتری بهم بده و پرامپت رو بدون تایتل هاش، یعنی به صورت پیوسته و پشت سر هم بنویسه. و در نهایت واسه اینکه بفهمم حال و هوای خودش فعلا اینجا چه شکلیه، بهش گفتم که عکس این چیزی که داری برام تعریف می‌کنی رو بنویس، که می‌بینیم یه همچین حالتیه و یه ذره نگار معماری ایرانی نیست، یعنی یه ذره مثلا مراکشی قاطیشه، معماری مثلا عربی قاطیشه و اینا، ولی حالا خیلی فعلا به اون کاری نداریم. من میام پایین‌تر و میرم سراغ این که یه مقدار اون تصاویری که میخوام رو دقیق تر کنم. اینطوری براش تعریف کردم که شات A ام دوست دارم که یه ویو ایزومتریک باشه، شات B از اون فضای کلیش و اون فضای ورودیش باشه، یعنی یه حالت اکستریور داشته باشه. شات C دوست دارم که از بالکن و تراس اون اتاقه یه ویوی بهم بده و شات D هم دوست دارم که اون استخر رو فضای بازی که داره رو با چند تا آدم به هم نشون بده و پرامپتشون رو به هم بده. واسه یه ساختن تصاویر ما از یه هوش مصنوعی به اسم لئوناردو AI استفاده میکنیم. بچه‌ها وارد سایتش که میشیم یه سری امکانات مختلف بهمون میده که اینجا نوشته AI tools. حالا چیزی که من میخوام میرم توی بخش ایمیج کرییشن و اینجا یه سری توضیح میتونم بدم راجع به اون فضایی که نیاز دارم. مثلا من اولین شاتم رو با توجه به توضیحی که اینجا از چت جی پی تی گرفتم میخوام بدم. حالا یه مسئله‌ای وجود داره توی هوش مصنوعی، هر کدومشون بر پایه یک سیستم خاصی دارن کار میکنن و شما واسه اینکه ببینید چطوری میتونید پرامپت دقیق تری داشته باشین، باید با توجه به همون هوش مصنوعی برید و سرچ کنید. توی همین لئوناردو میتونید برید و یه بخش هلپی داره اینجا رو میایم پایین نوشته هلپ. اگه برید داخلش یه توضیحاتی راجع به این که اصلا این هوش مصنوعی بر چه اساسیه، چجوری تصاویر رو میسازه و چطور میتونید با ابزارهای مختلفش کار کنید رو میبینید. نگاه کن how to write great text to image prompts. و اینجا یه سری نکته راجع به این که ما چه کاری اصلا باید بکنیم توی پرامپت نوشتن و چه کاری نباید بکنیم رو گفته. حالا من همین چیزی که ما اینجا داشتیم رو کپی میکنم، ایمیج کرییشن رو میزنم و میتونید اول بیاین سمت چپ، اینجا که نوشته مدل پریست، مدلی که هوش مصنوعی داره باش کار میکنه رو میتونید انتخاب کنید. پرامپت اینهانس اینطوریه که شما یک متن رو مینویسید و معمولا هم بعد از 200 کلمه کمتر باشه و بعدش خود مثلا لئوناردو میاد و اون رو با توجه به سیستمی که خودش داره بهتر میکنه. از اینم میتونید استفاده کنید. برای من الان چون متنم بیشتر از 200 کلمه است نمیتونم ازش استفاده کنم. توی بخش استایل میتونید استایلتون انتخاب کنید که من اینجا سینماتیک گذاشتم
و در نهایت مثلا اسپکت ریشیو و دایمنشن و اینا رو انتخاب میکنید. توی این بخشم حالا خیلی نمیخوام راجع به اینکه ما چطور پرامپت بنویسیم صحبت کنم، توی ویدیوهای قبلی گفتم، ولی اینجا باز آیتم های مختلف داره دیگه. پرامپت منفی بهشون میدین که مثلا فلان چیزو نداشته باشن. خلاصه اینا که تموم شد من جنریت رو میزنم و وای میستم که اون تصاویری که میخوایم رو بهمون بده. 4 تا عکس بهمون داد و من چون تصویر ایزومتریک خواسته بودم، این تقریبا نزدیکترین چیزیه که من واسه کارم میخوام، که اینجا میتونید ارگنایزش کنید، بزنید توی دسته‌بندی یا تغییراتی روش اعمال کنید و اینا. این عکس رو دانلود میکنیم به عنوان شات ایمون. دوباره میایم و همین کار رو واسه شات‌های مختلف میکنیم. میگم باز شما با توجه به اون چیزی که میخواین میتونید یه ذره کم و زیادش کنید. مثلا بگین که آقا دریچه دوربینی که داره استفاده، اصلا کلا اطلاعات دوربینی که داره این کارو انجام میده رو براش بنویسید، یا کیفیتی که میخواین، مود، حال و هوا، یا حالا هر چیز دیگه‌ای بنویسید و این کار رو براتون انجام میده. توی این فاصله که داره جنریت میکنه من میتونم یک توضیح دیگه واسه شات بعدین بهش بدم و وایسم که این تصویرها رو با هم دیگه برام بسازم. این یک تصویر دیگه است واسه این که اون فضای ورودی رو تعریف کنیم که حالا میتونه هر کدومش بشه. میگم این معماری ایرانی نیست و ترکیب داره، ولی واسه این که حالا ما بخوایم مثلا پروژه رو تعریف کنیم و اینا چیز جالبیه. دوباره میایم بالا و این دوباره اون فضای مثلا داخل اتاقه که یه بالکنی هم به بیرون داره و یه ویوی هم داره. از بین اینا انتخاب میکنیم. فکر کنم این قشنگه. خب میبینید که ما توکنمون اینجا تموم شده و نمیتونیم بریم سراغش تا آخرمون. کارهای مختلفی میشه کرد. ما الان توی کلاسیک مود بودیم. یه حالت دیگه داره، فلو استیت. شما میرید داخل این پرامپتتون رو این بالا تایپ میکنید. ببینید الان مثلا یه دیلی لیمیتی داره، یعنی اینطوریه که روزانه شارژ میشه اون توکنایی که داره. جنریت رو میزنیم. باز دوباره مثل حالت قبلی این کنار وایب و اینجور چیزام هستش که میتونید ازش استفاده کنید. و اینجا چه اتفاقی میفته؟ یه سری تصویرهای خیلی زیادی رو به شما میده. یعنی اینطور نیستش که بگه فقط 4 تا عکس بهتون میدم. یه ذره ممکنه از اون چیزی که براش تعریف کردین دورتر باشه. میبینید خیلی شبیه حال و هوای تصویر قبلیمون نیست. منتها خوبیش اینه که شما یک گستره بزرگتری دارین از چیزهایی که میتونید بینشون انتخاب کنی و مثلا میگه که برای استخری که من دارم انتخاب میکنم مثلا این عکس شبیه تره به چیزی که میخوام. این پایینش رو استفاده کنید و بگید که مثلا من تصاویر بیشتری شبیه این میخوام و دوباره میره یه صفحه خیلی بزرگی میاره از عکسایی که وارد اون تمه. یعنی اینجوری میتونید روش دقیق تر بشید. یکی این بخشه که میتونید ازش استفاده کنید، یا میتونید برگردید به حالت قبلیتون، برید روی حالت لگسی مود، این بالا سمت راست. این تقریبا میشه گفتش که یکی از جدیدترین آپدیت هاییه که روی هوش مصنوعی اومده. میتونید مدل هوش مصنوعیتون رو انتخاب کنید، اون حال و هوا، دینامیکی که وجود داره و حالا یه سری المانا اضافه کنید دیگه. دوباره اومدم توی بخش فلو استیت و اینجا بهش اضافه کردم که علاوه بر این که میخوام یه سری آدما دور اون فضا بشینن و حالا استراحت کنن اینا، یه سری آدما باشن که داخل این استخر دارن شنا میکنن. بیایم ببینیم کدومش شبیه. من بزنم تصاویر بیشتری رو شبیه به این بهم بده. ببینید سیستم روشناییش هم اینجا نوشته دیگه. ببینید این خیلی بهتر شد. اینو من بیشتر دوست دارم و ازش استفاده میکنم. خب دانلود. حالا که تصاویرمون آماده شد لازمه که اینا رو ببریم توی هوش مصنوعی دیگه به اسم رانوی و اونجا اینا رو تبدیل کنیم به یه ویدئوهای کوتاه مثلا 5 ثانیه‌ای. وارد سایت که میشیم گت استارتد که بزنیم، بعد وارد اکانتمون بشیم و دوباره مثل بقیه هوش مصنوعی ها یه سری تول های مختلف داره واسه اینکه ما بتونیم کارمون رو انجام بدیم. ما میایم پایین، اینجا ابزارهاشو نوشته، هم ویدئویی داره، هم صوتی داره و هم تصویری. واسه اینکه توی رانوی ببینیم که چه اتفاقی داره میفته، دوباره این پنل سمت چپ رو میایم پایین و هلپ سنتر رو میزنیم. اینجا راجع به
کارهای مختلفی که شما میتونید بکنید یه سری اطلاعات بهتون داده که جدای از این که اصلا واسه هوش مصنوعی هست، واسه این که شما ببینید یک ویدئو یا یک تصویر رو بخواید بسازین به چه المان‌هایی باید دقت کنیم، از این نظر خیلی خوبه. اینجا یه سری توضیحات داده که پیشنهاد میکنم اگه خودتون دوست دارین بخونین. ولی مثلا تفاوتی که با بقیه هوش مصنوعی ها داره اینه که ما توی رانوی مثلا نمیتونیم فعلا پرامپت منفی بدیم. مثلا نمیتونیم بهش بگیم که دوربین رو حرکت نده، بعد بهش بگی که دوربین رو ثابت نگه دار. یه همچین حالتهایی. بچه‌ها یه بخش دیگه که داره و من خودم خیلی دوستش دارم اینه که شما پرامپتینگ گاید رو که بیارین، حالا یه توضیح بهتون میده که پرامپت چجوری بنویسید ننویسید فلان، و بعدش میاد پایین راجع به تک تک المان ها صحبت میکنه. مثلا کامera استایل چه شکلی میخواد باشه، لو انگل باشه، های انگل باشه، و همشو توی یه ویدیوهای مثلا کوتاهی که کنارش گذاشته نشون داده که خیلی ساده آدم میتونه متوجه بشه چی میخواد. جدای از اون میایم پایینتر و راجع به نورپردازی های مختلف صحبت کرده. بعدش این که کارمون مثلا دینامیک چجوری باشه، اسلو موشن باشه، فست موشن باشه، تایم لپس باشه، و راجع به اتفاقات مختلفی که میتونه بیفته. مثلا شما میتونی بگی که یه چیزی داره منفجر میشه، اکسپلود میشه و اونو بیاد بهت نشون بده، یا چند تا چیز با همدیگه ادغام میشن. این چیزایی که توی اینستاگرام دیدین یهو 2 نفر اینجوری کلشون میره داخل هم و اینا، این تقریبا همونه. و یا مثلا ترانسفورم بشه، یه صورت آدمیه بعد تبدیل بشه به یه چیز دیگه کنن. اینم که الان دیدم به نظرم جالبه، آنفولد، یعنی یه چیزی رو انگار دارن بازش میکنن. مثلا رندرهای ماکتی که میگیرید و مثلا حالت ایزومتریکه، این میتونه چیز جالبی باشه، یه چیزی رو انگار باز کنه و بعدش اون پروژه شما بیاد بیرون. و بعدش میرسیم به استایل و اون حال و هوایی که عکسمون داره. بعدش هم یه توضیح راجع به مثلا تکست استایل و اینا داده، و کلا میگم اگه توی بخش هلپش بگردین این چیزا خیلی باحالی میگه. حالا ما برمیگردیم به بخش داشبوردمون و میریم سراغ این که اون عکسی که ساختیم رو تبدیل به یه ویدئوی 5 ثانیه‌ای یا 10 ثانیه‌ای کنیم. توی بخش تولز میریم داخل جنراتیو سشن و عکسی که داریم رو اینجا آپلود میکنیم. من اولین شاتم میارم. حالتهای مختلفی داره. شما یا میتونی پرامپت بهش بدی و من یه پرامپتی بهت میدم، مثلا میگم که حرکت دوربین اینجوری باشه، آدما اینجوری تو تصویر حرکت کنن، و بعدش اون رو برات انیمیت میکنه. حالت بعدی اینه که شما تصویر رو فقط بهش بدین و بعدش بیان حالتهای مختلفی از حرکت دوربین رو بهش بدین. مثلا واسه این ایزومتریکی که ما داریم یک تصویر رو اضافه میکنیم، اینا رو استفاده میکنیم، کراپش میکنیم، بعد میایم اینجا. حالت دوربینم چجوری باشه؟ استاتیک باشه، یعنی ثابت باشه و حرکت نکنه. احتمالا مثلا اون المان های تو تصویر حرکت میکنن، یعنی مثلا درخت، آدمان یا نورها، مثلا این شعله هاشون داره حرکت میکنه. اگه اینو نزنیم شما میتونید این که مثلا دوربینتون توی حالت افقی چقدر بچرخه یا از بالا چجوری به پایین نگاه کنه و این چیزها رو تنظیم کنید. اینجا مشخصه. مثلا تیلت رو نگاه کنید، انگار که تصویر داره از بالا به پایین نگاه میکنه. مثلا شما اون فضاهای شهری که دارین رو میتونید یه همچین استفاده ازش بکنید. من الان همه اینا رو صفر میکنم و دوست دارم که تیلت هم یه ذره از بالا که دارم نگاه میکنم یه ذره بیاد پایین تر. خب و اینجا مدل های مختلفش داره دیگه. جنریشن دومش اینطوریه که فیلم 4 ثانیه‌ای بهتون میده. جنریشن سومش خب یه ذره بهتره، ویدیو 5 ثانیه‌ای بهتون میده و جنریت رو میزنیم و منتظر میشیم. میبینید الان مثلا 25 تا کردیت از من گرفت. نکته که راجعش وجود داره، میبینید ما یه تصویری رو صرفا بهش دادیم، این ایده ای نداشته از اینکه اون فضاهای اطراف چه شکلی میتونسته باشه دیگه وقتی داره زوم اوت میکنه، ولی با این کار ما میتونیم یه حس و حال شبیه به همین رو بسازیم و به نظر من اوکیه. حالا این که من خیلی ادیت نمی‌کنم روش به خاطر اینکه هر ادیتی که ما انجام بدیم یه توکن زیادی ازمون میگیره. من میخوام که کارهای مختلفی که میشه باهاش کرد بهتون نشون بدم، بعد حالا اشاره که اکانت تهیه میکنید و ببینید چه شکلی. استفاده بعدی که میتونیم ازش بکنیم اکت وانه. جا شما مثلا یه
فردی هستین، اینو میاد و تصویرتون رو شبیه به اون میکنه که خیلی ربطی به کار ما نداره. و بخش اکسپند ویدیو دوباره اینم تو اینستاگرام احتمالاً زیاد دیدین که مثلا فیلم‌های ایرانی رو میاد میذاره و میگه که اگه عمودی فیلم برداری میشدن چه شکلی میشدن. این با یه همچین ابزاری در واقع اگه میخواسته با هوش مصنوعی باشه از این استفاده کرده که شما یا میتونید توی راستای افقی یا راستای عمودی اینو بیان گسترشش بدین و استفاده کنید. حالا من میرم داخل بخش تکست، اینو پاک میکنم و شات دومم رو بهش اضافه میکنم. دوباره برمیگردیم توی این قسمت و من ازش میخوام که برای هوش مصنوعی رانوی پرامپتی بهم بده واسه هر کدوم از این شات ها که من بتونم ازشون استفاده کنم. ببینید من اینو مینویسم خب، ولی یه بار بیاین امتحان کنیم، بعد بیاین ببینیم که اگه پرامپت طولانی بنویسیم بهتره یا کوتاه‌تر. اینم دانلود میکنیم. حالا واسه تصویر بعدیمون من اینو پاک میکنم، شات بعدیمون رو میذاریم اینجا و بهش بگیم که امواج دریا هم همون نشون بده. خب بچه‌ها با اینکه ما اینا رو نوشتیم و توضیح دادیم که من میخوام مثلا موج دریا معلوم باشه، پرده تکون بخوره و اینا، ولی میبینیم که کار نکرد. چرا؟ دلیلش چی میتونه باشه؟ این هوش مصنوعی رانوی اینطوریه که فقط روی یک چیزی از تصویر میتونه تمرکز کنه. مثلا شما اگه داری دوربین رو تکون میدی دیگه فقط روی حرکت دوربینت داره تمرکز میکنه و خیلی چیزای دیگر تغییر نمیده. اگه من الان بیام بنویسم که تصویرم ثابت باشه و اون پرده ها در اثر باد تکون بخورن، میاد پرده ها رو مثلا تغییر میده و اینا. یا مثلا فقط بگیم که تصویر ثابت باشه فقط موج دریا رو نشون بده. حالا تصویر بعدیمون رو وارد میکنیم و اینجا من نمیخوام دوربین تکون بخوره، صرفا میخوام آدمایی که داخل مثلا این استخره هستن حرکت کنن. گفتیم دیگه پرامپت منفی نمیتونیم بنویسیم، پس مینویسیم دوربین ثابت باشه. شاید مشکل تصویرم، ولی ببینید وقتی که شما یک چیزی رو ثابت میگیری و میگی که فقط آدم ها حرکت کنن، این اتفاقا داره میفته. حالا من واسه اینکه بتونم این ویدیو رو، چون تصویرمون مشکل داشته و این خانم اینجا داره شنا میکنه، 10 ثانیه میسازم که بتونم اول آخرش رو کراپ کنم و اینا. و در نهایت میتونید اصلا فریم های خیلی بیشتری به این اضافه کنید و بذاریدشون پشت سر هم و اینم میشه نتیجه نهایی.